الو عمو جان، خبری از جانان دارین؟ آره عزیزم، راستش پیش منه و حالشم خوبه. خدا رو شکر. ممنونم و زنگ زدم حالش رو بپرسم. خیلی ممنونم. منم ممنونم عزیز دلم، تو به موقع بهم خبر دادی. نیازی به تشکر نیست. جانان فقط دوستم نیست بلکه مثل خواهرمه. خب خداحافظ. خداحافظ دخترم، زنده باشی.